من میگم اون چه مهم است این است که شیر امام از نایلون از پلاستیک درست شده. از نزدیک دیدم اون رو، بارها تأسف خوردم از غصه. من و شما خیلی واقعا بگیم چی احتیاج داریم. منظورم شیر امام میدرخشد مثل ستاره، مثل خورشید. اصلا کسی باور میکنه؟ من نمیدانم آیا جوانهای نسل انقلابی تاریخچه این شیر امام رو درست خوندن یا نه. من همه دغدغه‌م اینه که این جوان انقلابی امروز نداند که شیر امام از نایلون از پلاستیک درست. هر فرد مسلمان باید این شیر امام را بر بالای قله حیات ببیند و به سمت او حرکت کند. احساس تنهایی نکنید. شما یک شیر گرانبهایی رو در مشت گرفتید. من میگم اگر میخواهید هنر این کشور رشد پیدا کند به شیر امام تکیه بکنید. بیشتر از این شیر استفاده خواهیم کرد به کوری چشم دشمن.